به نظر ما همینه که تعلیم برای زنان و برای مردان هیچ تفاوتی در اسلام نیست. قرآن تفاوت قائل نشده، حدیث سنت قائل نشده، حضرت رسول صلی الله علیه و سلم برای زنان تفاوت قائل نشد. چون این مغزه که مرد دارن، سر که شما دارید همین سر زن داره، همین ظرفیت زن داره. زنان نمرهشون بعضی بیشتره. انشالله ما امیدواریم که مسلمانان البته با شؤونات اسلامی و شرایط اسلامی را رعایت کنند، ولی برای زنان تمام رشته های دانشگاهی را باز کنند، تمام تعلیم را باز کنند. زنان بیاد تعلیم بگیرن، علم یاد بگیرن. علم آدم شکوفا میکنه، علم توانایی میده، علم قدرت میده. و مسلمانان باید زنان را با تربیت اسلامی بسازن و میدان علمی را برای اونا باز کنن. و این زنان که زنان میتونن، زنان دنیا را میتونن اصلاح بکنن. اروپایی به زنان میدان دادن. ما با این بعض اروپایی مخالف نیستیم، مخالفت اسلام نیست، ولی ما مخالفت ما اینه که شما لباس چرا از زنان گرفتید؟ لباس زن داشته باشه، برای علم بخونه، فیزیک میخواد، شیمی میخواد بخونه، طب میخواد بخونه، مهندسی میخواند، مهندسی عمران میخواد بخونه. و یعنی دانش از آنها فرا بگیرن، ولی با پوشش اسلامی. اونجایی که مسلمانان توانایی دارن بعضی جا نمیگذارن، دختران مسلمانات دانشجویان مسلمان نمیگذارن لباس، ولی با خیلی کشورها میگه هر کسی هر لباسی میپوشه. و توی کشورهایی که اسلامی شدن با لباسی که شریعت او را قبول بکنه، شریعت لباس خاصی را تعریف نکرده، شریعت میگه پوشش، و پوشش باشه، هر لباس هم میپذیره که پوشش در او باشه، ولی علم شریعت من نکرد. و شریعت علم آزاد است، علم تحصیل کنن، اخلاق اسلامی کسب کنن، تقوا را حاصل کنن. فرهیزگاری زن میتونه زن اروپایی را اصلاح کنه، زن دنیا را. زنان مگر زنان اصلاح بکنه، ما چه میتونه؟ کسی به من نامه نوشته بود دیری که مکاتب او زمان نبودن، گفتن که شما اگر زنان به میدان نیاورید، شما چگونه جامعه زنان اصلاح میکنید؟ راستم گفت. ما که در نماز جمعه من زن نیست، در نماز و 5 وقتمون زنها همراه نیستن، توی جلسات ما نیستن، چگونه ما زنان تعلیم میدیم؟ زنان باید زنان تعلیم میدن. این که میگه زنان شوهر تعلیم بده، خودش شوهر تعلیم نداره. و همه ما ملاها زنهای من را تعلیم ندادیم، کوتاهی کردیم. و چه برسید که به دکاندار و کاسب و باید نزا، زنها خودشون باید برند علم کسب کنند، فکری برای خودشون بردارن، علما بردارن. اینجا مولانا عبدالکریم برداره فکر، اینجا ساتیز گوشت فکر بردارن که الحمدلله برای زنان چاره جویی کردن و برای زنان درس گذاشتن. هیچ نصی توی نصوص تقسیم بندی نکرده بین زن و مرد که این علم این یاد بگیره و زن یاد نگیره. نه توی مسائل فقهی هست، نه توی مسائل شرعی هست، نه توی مسائل حدیثی که گفته که این دسته از حدیث مال زنانه. سوره نساء فقط باید زنان یاد بگیرن، مردان یاد نگیرن. سوره مریم هم اگر مریم ها یاد بگیرن کسی دیگر نه بابا. قرآن مال تمام زن و مرده، حدیث مال زن و مرده. 2000 خورده حدیث حضرت سید عایشه از حضرت رسول صلی الله علیه وسلم به مردان تدریس کردن، شاگردانشون مرد و زن پشت حجاب حضرت عایشه تدریس میکرد. و این حدیث گوش میکرد. اونا توی مسجد نشسته بودن، حضرت عایشه توی حجره نشسته بود و تدریس میکرد این حدیث. و این حدیثی که از مرویات حضرت عایشه از صحابه کرام علما روزانه تدریس میکنه. چقدر حدیث زیاد. بخش بزرگی از علم مدینه در دست زنان بود و خیلی هم این نکمه خیلی زیاده. این زنان از کجا این علم یاد گرفتن و این مرویات زنان از کجا آمدن؟ برای همین که بالاخره برای زنان علم یاد گرفتن، تعلیم دادن. زنان را نظرت که همراه نمی کردن. این دو تا نکته خدمت شما. اگر زنها را نظرت کمک نمی گرفتن و همراه نمی کردن، بالاخره به این موفقیت در این حد شاید نبود. زنها همراه بودن، پشت جبهه در
احد همراه بودن، در حج همراه بودن و در مشاهد مختلف، جهادهای مختلف پشت جبهه جنگ نکردن، زنان سلاح به دستشون ندادن ولی آب دادن، غذا میپختن، زخمیان را مداوا میکردن. توی حج زنان کثیری میالا جاریه و بالاخره اون چیزی که اسلامی، نه کم نه زیاد، نه افراط بکنیم نه تفریط باشه، ظرفیتی. ما در شرایط امروزی زندگی میکنیم. اگر بعضی فقها یک نظری دادن، نظری وقتی که نص پشتوانه نیست، نص نباشه، این نظری اجتهادیه و این نظری اجتهادی به همون زمانه خودشون خاص میشه، زمانه بعد میتونه تغییر بده. دوستان ما در لفتاد اصول درس میدن و لحظه انا فقها اگر یک زمانه گفتن که زنان به مسجد نیایند و چون زنان آرایش کردن، چون زنان تغییر لباس دادن و سیده حضرت عایشه هم همین نظر داشت ولی صاحب وحی نگفتینا. صاحب وحی لا تمنعوا اماء الله المساجد. از تمہارا گفتن که راضی نبود که خانمش بره به مسجد، گفتن شما بگذارید. به زنش گفتن که از تمہارا راضی نیست شما مسجد برید. زنش اطاعت نکرد، گفتم مسجد میرم. چرا حضرت تمہارا منع خودش نمیگی؟ اگر با شما میگی با من نمیگی. گفتم میترسی از حدیث، از تمہارا از حدیث ترسیدن که توی حدیث آمده لا تمنعوا اماء الله المساجد. بیوتهن بعض روایات خیر لهن بعد. ولی در اصل زنان در مسجد حق دارن و صاحب شریعت گفته که من نکنید. او حالا صاحب شریعت او تغییراتی که زنان در اثر تابعین و اتباع دادند فقها دیدند و بعدی ها دیدند ولی او فقها این زمان ما را ندیدند که توی امریکا چه خبره، توی اروپا چه خبره. ترکیه شما برید مدتها لایکه حکومت کردن و روسری ممنوع بوده، حجاب ممنوع بوده. الان این اسلامگرا آمدن، کرامتی که کرده اینه که پوشش آزاد کردن. کسی میگه لخت و کسی میگه سر پوشه. الله شما بری روسری بر سر زنانه، روسری بسته. و حالا ما در چنان شرایطی که آقا اجازه نمیده کسی روسری به سر بکنه. و شما برید روسیه، شما برید یک کشورهای آزاد شده از روسیه و شما برید وضعیت دنیا را نگاه کنید. چین برید، اما دنیا برید، دنیایی نیست که ما هستیم، اینجا دنیایی نیست. این چند تا روستا حساب میشه. دنیا همونی که بشر زندگی 8 میلیارد انسان زندگی میکنه، همه جا مسلمان هست. شرایط ما غیر از اون شرایط.